اول از همه مجردین، متأهلین یا کات کردین، هیچ فرقی نمیکنه. این اومن تراپی شامل حال همتون میشه، چون قرار وضعیت رابطه احساسیتون رو از نظر حضرت مولانا در تاروت رومی و مکتب تائویسم بررسی کنیم. یه اومن تراپی خیلی جذاب خواهیم داشت. فلسفه تائویسم نقطه مقابل فلسفه حضرت مولاناست، اما قرار این دوتا فلسفه در کنار همو تکمیل کنن و جواب سوالات شما رو بدن. تائویسم به هیچ گرایی اعتقاد داره و از روی طبیعت ساخته شده، اما حضرت مولانا به وحدت وجود اعتقاد داره و میگه که ما هممون با هم یکی بودیم و الان به چند بخش تقسیم شدیم و در نهایت دوباره همه با هم یکی میشیم. دو تا فلسفه متفاوت چجوری قراره جواب سوال ما رو بدن؟ به صورت شهودی یکی از مهره‌های سفید یا سیاه رو انتخاب کنید. به شهود خودتون اعتماد داشته باشید و بدونین اگر این اومن تراپی سر راه شما قرار گرفته حتما مطلبی براتون داره. پس تا آخر ویدیو همراه من باشید. مهره سیاه. کارتای مکتب تائویسم داره میگه که شما دو تا قدرت متضاد و مخالف همدیگه بودین که توی یه رابطه احساسی کنار هم قرار گرفتین. درسته دوتاتون قدرت دارین، اما تو زمینه‌های مختلف و مثل یین و یانگ میمونین. اگر بتونین زمین بازی هاتون رو از همدیگه جدا بکنین و توی زمین بازی همدیگه دخالت نکنین، به اندازه یین و یانگ قدرتمند میشین و تا یه جایی میتونین با هم دیگه به تعامل برسین و اون نقطه سفید و سیاه داخل یین و یانگ بشین. یعنی یه مقدار شما میتونین روی هم دیگه تأثیر پذیری داشته باشین، اما نباید زمین بازیاتون رو ترک بکنید. ببینید که توی چه زمینه‌ای طرف مقابل قدرت داره، اطلاعات داره. بذارید توی اون زمینه اون راهنما باشه، اون لیدر باشه و تو زمینه‌ای که شما قدرت دارین شما لیدر باشین. افراد قدرتمند معمولاً مشکل کنترل کردن دیگران رو دارن، یعنی چون توی یک سری زمینه‌ها قدرت دارن فکر می‌کنن توی همه زمینه‌ها قدرتمند هستن و به دیگران عقایدشون رو تحمیل میکنن، دوست دارن دیگران رو کنترلگری بکنن، اما این اشتباهه و شما توی رابطتون دچار همین مشکل شدید. واژه قشنگی که واسه قدرتاتون انتخاب کرده میگه باد آرام و تندر برانگیختگی. دوتاشون قدرت‌های خاص خودشون رو دارن، اما یکی یینه منعطفه و یکی یانگ سخت و بدون انعطافه. ببینید حضرت مولانا هم میگه اگر شما الان این اومن تراپی رو دارین گوش میکنین، در همین لحظه حال هنوز فرصت دارید که تغییراتی رو برای رابطتون ایجاد بکنین، چون که نشون میده که الان یک مدتی است که دچار سردی شدین، ارتباط زیادی با هم دیگه برقرار نمی‌کنین، مکالمات کمی دارین و اگر مکالمه ایجاد میشه معمولا یک طرف مکالمه رو بدون هیچ نتیجه ترک میکنه. جنازم چو ببینی مگو فراق فراق، مرا وصال و ملاقات آن زمان باشد. تو این شعر مولانا میخواد بگه که اگر زمانیه که حس میکنید حتی به مرگ یعنی پایان رسیدین، همونجا نقطه عطفیه که میتونید بلند شین و یه شروع جدید داشته باشین. مثل رابطه شما که الان حس میکنید که دیگه مثلا به آخرش رسیدین، دیگه نمیتونین ارتباط برقرار کنین، دیگه نمیتونین صحبت بکنین، اما الان اون زمانه، نقطه عطفیه که میتونید شروع تازه داشت. که کارت نواوه چوب دست میگه که شما اگر هنوز احساساتی به طرف مقابلتون دارین و هنوز یار خودتون میدونیدش، با همین حس میتونید همه مشکلات رو حل کنید. کافیه که حس درون شما مثبت باشه، حس درونتون رو مثبت کنید. که در کارت آخر 4 شمشیر در تاروت هم هست. کسایی که به سکون رسیدن، کسایی که با همدیگه ارتباط برقرار نمی‌کنن ولی و دراز کشیدن، اما یه پنجره بالا سرشونه که یک ویوی زیبایی رو نشون میده، یک صحنه زیبایی رو داره به تصویر میکشه. اگر این آدما بلند شن و از اون پنجره به بیرون نگاه کنن میتونن که این ویو رو ببینن و اون پنجره همیشه بالای سرشون هست. که در نتیجه فالتون میگه منبسط بودیم و یک گوهر همه، بی سر و پا بودیم و آن سر همه. که نشان از یکی شدن شماست بعد از اینکه این مراحل رو طی بکنید. مهره سفید.
کسایی که به صورت شهودی مهره سفید رو انتخاب کردن برعکس مورد قبلی، یعنی برعکس کسایی که مهره سیاه رو انتخاب کرده بودن، توی این ارتباط یک نفر لیدره و یک نفر پیرو. اون کسی که لیدره قرار نیست که تصمیمات اصلی رو برای پارتنرش بگیره، یعنی اون زندگی شخصی پارتنر رو نباید به هم بریزه، فقط رابطه رو مدیریت میکنه. اکثر تصمیمات مهم رو اون سر و سامون میده، اون جهت‌دهی میکنه. اما نشون میده که توی رابطه شما همه چیز از کنترل خارج شده، یعنی اون کسی که قرار بوده فقط لیدر باشه داره توی زندگی شخصی شما کنکاش میکنه، داره زندگی شخصی شما رو تغییر میده و تحت تاثیر قرار میده. و اون کسی که پیرو بوده الان راهش رو گم کرده، حس میکنه هویتش داره از بین میره. که تا او در کارت ایچن گفته آتش پیوستگی روی زمین پاسخگو. آتش از زمین پیروی میکنه، اما در کارت دوم این فشار به حدی شده که این رابطه رو داره از هم گسیخته میکنه. اگر که شما کسی هستین که کنترلگره، این اومن تراپی میتونه براتون هشداری باشه که ممکنه این رابطه رو از دست بدین اگر به همین شرایط ادامه بدین. شما نباید هویت پارتنرتون رو، هویت مستقلش رو زیر سوال ببرین یا تغییرات ایجاد کنین که اون هویت رو ازش بگیره. اما اگر شما اون کسی هستین که پیرو هستین، باید کنترل زندگی خودتون، سکان زندگی خودتون رو یک بار دیگه به دست بگیرید. چون که ممکنه اگه این کارو نکنین هم خودتون رو از دست بدین، هم هویتتون رو از دست بدین و هم رابطتون رو. یعنی دیگه برای طرف مقابل آنچنان جذابیتی ندارین وقتی شما فقط یه پیرو باشین، وقتی شما هیچ هویت فردی نداشته باشین. به یادتون داشته باشین که اون هویت فردی باعث شده که طرف مقابل جذب شما بشه، اون دوست داشتنه رو تشکیل بده. که در تاروت رومی کارت های مولانا ببینید نشون میده که شما باید اول با دیو درونتون مبارزه بکنید. اگر کنترلگرید با اون کنترلگریتون مقابله بکنید و اگر که همیشه تحت کنترل دیگران در میایین و بیش از حد بهشون این قدرت رو میدین، باید اون دیو رو خاموش بکنید. توی کارت دوم دل شکستگی رو نشون میده. هر جا غم در درونتون حس میکنین، احساسات مثل راهنماهای وجودی ما هستن، راهنماهایی که ما رو توی زندگی به سطح بهتری انتقال میدن. هر جا که غم رو حس کردین یعنی شما باید یک بار دیگه مسیر رو برگردید به عقب و ببینید که چه تغییراتی لازمه. یعنی اینکه باید یک شروع دوباره داشته باشین، شروع دوباره با روشی متفاوت. اگر همون روش رو ادامه بدین نتیجه یکسان میگیرین. پس غم یعنی بازگشت به نقطه اولیه و شروع دوباره با روش جدید. و در کارت آخر ببینید خیلی قشنگه. میگه که شما همین الان هم دلتنگ وجودیت خودتون هستین و بعد از اون دلتنگ رابطتون. اول باید وجودیتتون رو پس بگیرین تا بعد به اون کیفیت اولیه رابطه، اون زمانی که اوایل با هم بودین و دوست داشتین، اون زمانی که خوشحال بودین برگردین. چون شما هویتتون رو از دست دادین یا هویت طرف مقابل رو گرفتین، شادی از اون رابطه خارج شده. پیل باید تا چو خسبد اوستان، خواب ببیند خطه هندوستان. خر نبیند هیچ هندوستان به خواب، خر ز هندوستان نکرده است اغتراب. جان همچون پیل باید نیک زفت، تا به خواب او هند داند رفت تب. ذکر هندوستان کند پیل از طلب، پس مصور گردد آن ذکرش به شب. شمایی که مثل اون فیل از اون هندوستان خودتون جدا افتادین، وقتشه که به اون هندوستان برگردین. اون هندوستانی که در طلبش هستین، تو خواب و خیالتون دریافتش میکنین. یعنی در واقع شما باید در ناخودآگاهتون یک سری تغییرات ایجاد بکنین که بعد در هوشیاری اون تغییرات سر جای خودشون بشینن و رابطتون رو کیفیت ببخشن. برای تمرینای ناخودآگاه الان که این اومن تراپی رو میبینید، داخل کانال یک مدیتیشن هو اوپونوپونو هستش
اون رو چند هفته متوالی انجام بدین و تغییرات مثبتش رو روی ناخودآگاهتون می‌بینید. جزء تمرینات ناخودآگاه هستن. برای اومن تراپی های شخصی هم به پیوی تلگرامم که اومن تراپی آندرلاین نورا هستش مراجعه کنید. توی یوتیوب داخل بیو 2 تا لینک تلگرام هست. یکی کانال اومن تراپی، یکی هم اومن تراپی آندرلاین نورا که اون پیوی مون هستش. هم توی کانال تلگرام عضو بشین، آسترولوژیا رو اونجا میذاریم که خیلی کمک کننده است. توی هر تایمی انرژی هایی که از اطرافتون دریافت میکنین رو بهتون میگیم و باعث میشه که مثلا در یک روز این حالتون بده نمیدونین دلیلش چیه یا بیش از حد خوشحالین نمیدونین دلیلش چیه، از طریق مطالعه آسترولوژی که توی کانال قرار میدیم میدونین که چه انرژی دارین از سیارات دریافت میکنین و با این انرژی میتونین چجوری سازندگی بکنید. و تو کانالمون یک سری مدیتیشن هایی رو قرار میدیم که با توجه به چارت آسترولوژی تعیین شدن. ببینید توی همه زمانهای سال میتونید مدیتیشن های کانال یوتیوب رو استفاده بکنید، اما تو اون زمانهای خاص بهتره همون مدیتیشنی که ما پیشنهاد کردیم رو انجام بدین که انرژی بهتری رو دریافت بکنید. و تو کانالمون هم یک سری کتاب میذاریم که مطالعه کنید در مورد مثلا مدیتیشن، انواع مدیتیشن، کتابای داستانی فلسفی و کتابایی که میتونه راه و مسیر زندگیتون رو بسازه. خوشحال میشم که توی کانال تلگرام هم کنار هم دیگه باشیم.